ما به دست نیاوردیم و هزینه که بهمون تحمیل نشده و تا حد امکان به غیر از موارد خاص ما اینا رو ثبت نکنیم مگه اینکه مجبور باشیم. دوره مالی در واقع همون فیسکال یر یا سال مالیه که معمولاً سال مالیه. در بسیاری از کشورها، بسیاری از شرکت‌ها دوره مالی 1 سال است. حالا در استثناءاتی هم وجود داره. واحد پول هم که در واقع همون ارز رایج کشور واحد پولشه که میدونید در کشور ما ریاله و در کشورهای دیگه متفاوت. خب اگه بخوایم مفروضات حسابداری رو به انگلیسی بیان کنیم، accounting assumptions اولیش میشه separate entity یا همون تفکیک شخصیت، continuity یا تداوم فعالیت، accrual basis یا مبنای تعهدی، the time period یا fiscal year همون دوره مالی و currency یا همون واحد پول. پس 5 فرض حسابداری رو به زبان انگلیسی و به زبان فارسی بیان کردیم و امیدوارم ازش بتونیم استفاده کنیم و مفهوماتشون خیلی اصطلاحات مهم و پرکاربردی، یعنی لغات کلیدی زبان. اگه من بخوام لغات کلیدی زبان حسابداری رو بگم، در واقع مفروضات خیلی اهمیت دارند. اصول حسابداری هم اگه بخوایم راجع به اصول حسابداری بگیم، اولین اصل بهای تمام شده تاریخی. یعنی ما اگه خریدی داریم به همون بهایی که در زمان خرید کالا، حالا یا ساختمون یا خدمت یا هر چیز دیگه بوده، ما اون رو ثبت و شناسایی میکنیم و ارزش کنونیش برای ما اهمیتی نداره. البته تو کشور ما چون تورم زیاده، معمولاً بهای تمام شده تاریخی، یعنی خرید به مبلغ اولیه‌مون خیلی قطعا تفاوت خواهد داشت با ارزش جاری اموال یا ملزوماتی که ما خریداری کردیم. به خاطر همین معمولا اصل بهای تمام شده تاریخی در کشور ما یک کوچولو نادیده گرفته میشه. دومین اصل تطابق درآمد و هزینه است. ما میایم درآمدها و هزینه‌های هر سال ما رو در مقابله هم قرار میدیم. یعنی مثلا درآمد سال 1403 رو نمی‌بینیم در مقابل هزینه‌های 402 قرار. 403 در مقابل 403 درآمد و هزینه. اصل تحقق درآمد همونطور که تو مفروضات مبنای تعهدی یک کوچولو بهش اشاره کردیم، یعنی تحقق درآمد ما وقتی تحقق یافته میدونیم که بخش عمده‌ای ازش طی شده باشه، یعنی ما درآمد به دست اومده باشه، اون موقع میتونیم به درآمد رو توی آثار مالیمون ثبت کنیم. یعنی در واقع ما وقتی فروشی داریم نمیتونیم سریع درآمد ازش به وجود بیاریم تا وقتی که وجهش رو دریافت نکنیم. اصل افشای کامل یعنی ما بیام کلیه اون صورت‌های مالی، کلیه مبالغ، کلیه حالا اتفاقاتی که افتاده تو شرکتمون، سازمانمون یا هر چیزی بیایم به طور کامل افشاش کنیم و به خاطر غرایز شخصی یا دوستی، رفاقت یا هر چیز دیگه نیم از آثاری که مهمن و درستن و چشم‌پوشی کنیم. اگه بخوایم به زبان انگلیسی هم accounting principles یا همون اصول حسابداری، historical cost یا همون اصل بهای تمام شده تاریخی، matching در واقع matching یا همون اصل تطابق درآمد و هزینه، revenue principles اصل درآمد یا همون تحقق درآمد و full disclosure principle یا همون اصل افشای حقیقت. خب پس لغات کلیدی که ما مارک کردیم کاملا مشخصه و اینا خیلی کاربردیه، در ادامه خیلی به کمکتون میاد. پس ما اگه بخوایم خلاصه از جلسه اولمون تعریف حسابداری رو یاد گرفتیم، اومدیم نمودارهای حسابداری رو بررسی کردیم و مفروضات و اصول حسابداری رو بیان کردیم. من سعی میکنم در پایان هر بخش براتون یه سری سوالات رو در نظر بگیرم که به اونا پاسخ بدین و چیزایی که یاد گرفتین تو جلسه اول و البته جلسه مقدممون یه جوری ارزیابی کنین و نتیجه کار رو در خودتون ببینید. یه خواهشی هم که ازتون دارم اینه که بعد از هر جلسه درس رو مرور کنین، لغت‌های کلیدی که مارک شده رو یاد بگیرین، هم از لحاظ تلفظی، هم از لحاظ نوشتاری و هم از لحاظ معنایی، که بتونین ازش استفاده کنین. میگم یه زبان جهانیه، نه تنها تو کشور خودمون بلکه تو کشورهای دیگه هم قوانین یکسانی داره و به راحتی میتونین ازش استفاده کنین. سوالی، پرسشی، هر پیشنهادی، انتقادی داشتین با من در میون بذارین واسه اینکه کارمون، نحوه تدریسمون بهتر و بهتر بشه.
خیلی لطف کردین از اینکه با من همراه بودین. امیدوارم که همینجور کانال و در واقع پیجمو دنبال کنین و بتونیم با هم حسابداری یاد بگیریم.